سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ محمد فرج‌الله هستم و این ویدیو آنباکس گوشی پرچمدار خفن سامسونگ یعنی S21 Ultra است. هر سوالی راجع به این گوشی به ذهنتون میرسه تو قسمت کامنت ها بنویسید که تو ویدیو بررسی راجع بهش صحبت کنم، بهش بپردازم. البته تنها چیزی که تو این گوشی خفن نیست خیلی همین باکس و جعبهشه که خیلی میبینید جمع و جوره، اما تو این جعبه و این گوشی خیلی خبر است که تو ویدیوی بررسی این گوشی خواهید دید. با لایک کردن، کامنت گذاشتن، اشتراک گذاری برای دیگران و دیدن ویدیوها توی یوتیوب حمایت کنید. دمتون گرم. بریم سراغ آنباکس S21 Ultra.